ابتدای رج 83 هستم. توی این رج باز هم باید پایه های ذرتی ببافیم. منتها قبل از اینکه بافت رو توضیح بدم، دوستان من این نکته رو بگم که من از رنگ بندی این بخش کار خوشم نمی اومد، به خاطر همین شکافتمش و مجددا بافتم. تغییر رنگ کار باعث اشتباه شما دوستان توی بافت نشه. رج ها همون هستش، نوع بافت همون هستش، فقط رنگش عوض شده. و باز مطلب دیگه این که این رج 83 رو که الان میخوام توضیح بدم خودش توی 2 مرحله بافته میشه. الان مرحله اول رو قرار هستش که با هم تمرین بکنیم. ببینید توی این رج بافت من روی زنجیره ها انجام میشه، منتها زنجیره های رج آخر رو که باش کاری ندارم. زنجیره های یک رج پایین تر این قسمت نخم رو متصل میکنم، بافت رو ادامه میدم. ببینید اینجا هم باز با این زنجیره های رج آخر کار ندارم، این بخش. خب چون پایه ذرتی قراره ببافم، میتونم نخم رو متصل بکنم و به جای پایه اول 3 تا زنجیره بزنم. منتها من اینجا ترجیح میدم که از ابتدا به شکل یک پایه بلند ببافم. پس یک حلقه میزنم روی قلاب، این نخ کوتاه رو پشت کار با انگشت ثابت میکنم، نخ میگیرم روی قلاب و وارد این فضا میشم، مجدد نخ میگیرم. پایه بلند میخوام ببافم دیگه، پس 2 تا یکی و 2 تا یکی. و حالا میام این بافت رو تکرار میکنم، باز نخ میگیرم روی قلاب. ببینید این زنجیره ها رو میگیرم موقع بافت و پایه دوم رو میزنم، پایه سوم، پایه چهارم و پایه بلند پنجم. پایه ذرتی دقیقاً مثل این بخش کار بافته میشه. و بعد میام قلاب رو از این قسمت ابتدایی بافتم میبرم داخل، این نخ رو میگیرم خارج میکنم، پایه ذرتی من تکمیل شد. میام یک دونه زنجیره میزنم و میام برای بافتن پایه ذرتی دوم. منتها حواستون باشه که وقتی دوستان داریم این قسمت رو میبافیم، ببینید فقط این زنجیره ها رو ببافید، به اشتباه قلاب رو از این 2 بخش رد نکنید. برای اینکه با این زنجیره های رج پایانی من رج بعد قرار بافت انجام بدم، پس بذارید اینها آزاد باقی بمونه. خب ببینید پایه ذرتیم که تکمیل شد، یک زنجیره رو زدم، میام اینجا مجدد پایه ذرتی بعدی رو میبافم. 1 2 3 4 و 5 تا پایه بلند. ذرتی که تکمیل شد، این بار دوستان 4 تا زنجیره میزنم. ببینید این بخش بافت من کامل شده، میخوام بیام این قسمت رو بافت بزنم، بینشون 4 تا زنجیره میزنم. 1 2 3 و 4. میام اینجا و مجددا اینجا پایه ذرتی، پایه بلند اول، دوم، 3 4 و 5. باز پایه رو کامل میکنم، یه دونه زنجیره میزنم، میام اینجا پایه ذرتی بعدی رو ببافم. که مثل بقیه پایه ذرتی ها توی این بافت از 5 تا پایه بلند تشکیل شده. پایم که کامل شد، ببینید میخوام بیام این قسمت دیگه برای جابجایی توی این بخش 4 تا زنجیره میزنم. 1 2 3 و 4 و بافت رو به همین ترتیب ادامه میدم تا برسم به انتهای این بخش. خب دوستان من مرحله اول رج 83 رو بافتم. اگر درست بافته باشیم توی این بخش باید 20 تا دونه پایه ذرتی بافته باشیم. ببینید من اینجا باز توضیح بدم. من فقط فضاهای بین گلبرگ ها رو بافتم، یعنی ببینید بین این 3 تا گلبرگی که اینجا با رنگ سبز بافتم 2 تا دونه پایه ذرتی زدم. بعد این بخش ها هیچ بافتی انجام نشده، اومدم باز 2 تا پایه ذرتی بافتم بین فضاهای خالی بین این 3 تا گلبرگ و تا انتها همینجوری ادامه دادم. و یه مطلب دیگه این که دوستان مطمئن بشید که تمام ببینید زنجیره هایی که توی رج 82 زدیم اینجا آزاد باشن، هیچ کدوم درگیر بافت ما نشده باشن، برای اینکه توی رج بعدی بهشون احتیاج داریم. اما برای این مرحله ببینید من میام
بین دو تا پایه ذرتی که اینجا دارم یک پایه ذرتی میبافم. 3 تا زنجیره زدم به جای پایه اول، پایه بلند دوم، سوم، 4 و 5. میام پایه ذرتیم رو کامل میکنم و 2 تا دونه زنجیره میزنم. 1 2. ببینید میام این بخش، اینجا که 4 تا زنجیره داشتم، میام اینجا یه دونه پایه کوتاه میزنم، باز 2 تا دونه زنجیره میزنم، میام اینجا بین این 2 تا ذرتی یه ذرتی دیگه میبافم. خب این هم پایه بلند آخر. ذرتیم که تکمیل شد، باز 2 تا دونه زنجیره میزنم، میام تو فضای 4 زنجیره‌ای. اینجا یه پایه کوتاه، 2 تا زنجیره و میام اینجا پایه ذرتی بعدی رو میبافم. به همین ترتیب ادامه میدم تا انتهای این قسمت. خب من مرحله دوم رج 83 رو بافتم. دوستان اگر دقت بکنید اینجا 1 2 3 4 5 6 7 8 9 و 10 تا دونه پایه ذرتی بافته شده. حالا میخوام که بافت مرحله 84 رو توضیح بدم. اولش بگم که پیشنهاد طراح برای این رج استفاده از رنگی هستش که توی این بخش کار و توی این بخش کار استفاده شده، چون طراح این دو قسمت رو یک رنگ بافته بود. اما خب شما میتونید طبق سلیقه خودتون بافت رو انجام بدید. و مطلب بعدی این که ببینید توی این مرحله ما بافت رو باید روی این حلقه ها انجام بدیم، حلقه هایی که با چند تا زنجیر پشت کار من تشکیل شده، اما پشت کار بافت رو انجام نمیدم. این حلقه ها رو میارم جلو و بافت میزنم. و برای اینکه بافت رو بهتر متوجه بشید من اینجا میخوام از مارکر استفاده کنم. البته که شما نیازی نیست این کار رو انجام بدید، من فقط برای اینکه بافت واضح تر باشه این کار رو انجام میدم. ببینید این حلقه اول، این هم حلقه دوم، مارکر رو یک رنگ استفاده کردم. حالا میام پشت این قسمت، اینجا که 2 تا پایه ذرتی کنار هم هست، مارکرهای متفاوت میزنم با یه رنگ دیگه. خب این هم حلقه سوم و 4. حالا میام ببینید پشت 2 تا دونه ذرتی بعدی، حلقه 5 و 6 رو باز هم با یک رنگ مجزا مارکر میزنم. خب میام از حلقه اول شروع میکنم به بافتن. من این مارکر رو خارج میکنم و قلاب رو میبرم زیر حلقه‌ای که اینجا دارم. نخ رو متصل میکنم. دوستان پایه هایی که قراره ببافم پایه بلند هستش، به خاطر همین من اولش 3 تا زنجیره میزنم به جای پایه اول. خب بعد میام اینجایی که نخم تو رج قبلی متصل شده بود 3 تا پایه بعدش رو میشمارم، 1 2 3 و قلاب رو میبرم این قسمت و متصل میکنم. و بعد میام ادامه بافت رو روی همین حلقه انجام میدم. ببینید این یک پایه بلند من محسوب میشه، میام 3 تا پایه بلند دیگه هم اینجا میبافم. خب حالا باید بیام مرحله بعدی رو ببافم. ببینید این 2 تا پایه ذرتی رو رها میکنم و بعدش توی این بخش میخوام که بافت رو انجام بدم. ببینید میام این مارکر رو از اینجا رد میکنم، این حلقه رو میارم جلو و بافت رو قراره که روی این حلقه انجام بدم و بافتش همون 4 تا پایه بلند هستش. خب به این مارکرم دیگه احتیاج ندارم. ببینید 2 طرف این پایه ها رو من بافتم، پایه بالایی رو کار نداشتم و پایه پایینی رو. میام اینجا 2 طرف این 2 تا پایه رو در نظر میگیرم، مارکرهای پشت رو یکیش رو قبل این پایه ها میارم، ببینید جلوی کارم، و یکیش رو اجازه بدید گیر کرد بافت من، یکی رو قبل این پایه ها آوردم، یکی رو هم بعد این پایه ها میارم. ببینید 2 طرف بافت من. و اینجا که بیام باز میتونم این کار رو انجام بدم. یکی رو ببینید قبل این پایه ها میارم بیرون، یکی رو بعد این 2 تا پایه. خب بافت باید روی این حلقه ها انجام شه.
الان میام سراغ این دیگه. این حلقه من میشه. امیدوارم مشخص باشه. یه مقدار اینجا نور کم شده و 4 تا پایم رو همینجا میبافم. 1 2 3 و 4. بعد از این 2 تا پایه ببینید این رو آوردم جلو. حالا باز میام اینجا 4 تا دونه پایه میزنم. 1 2 3 و 4. ببینید حالا میام سراغ این 2 تا پایه ذرتی. قبل و بعدش مارکر رو خارج کردم. این حلقه رو میگیرم. دوستان به اشتباه حلقه های دیگه یا بافت های دیگر رو نبافید و به همین ترتیب روی هر کدوم از اینها من 4 تا پایه بلند میبافم. یک همچین بافتی میشه کار من. بعدش میام این پایه ذرتی که قسمت بالا هست ببینید رد میکنم به این شکل و باز میام اینجا رد میکنم به این شکل. اگر دقت بکنید بین هر 2 تا پایه ذرتی که اینجا هستش 8 تا پایه ما بافتیم دیگه. 4 تا این سمت و 4 تا این سمت. این کارو تا انتهای رج انجام میدم.